شطرنج شادی کهتو بینزیه. اولی لود کمادونی اینجا. شطرنج زیاد نیاش شادی نه اسپای که شادی نکاموی. تلاق خوی کوس اسپای نخوشیم. نخوشیم گست تلاق شوشته امروز هرش فضول لودون. یا بوکی ایج کوسای بای زاروی تلا بهچی داریم. بیگو دیه مقابله کیا بین حتی روی کاس کی اسپای شادی نباید حتی حتو شادی کنیم. دی نندت کار کسونی نندت شعور تنموجه نباید اسپاو چه هدف روایت تنموج با فرق شد. هاس اسپا جورو سرم پیسا ماش کسی غریب جورو سرم کیا غریب ماش کسی. اسپا که تو بزمی کو بچه ماشی نه. هرویان ته جیریت پیسا استادوسی نه. کی روی جیریو پیسا ای غریب اوراتو هود اسپا لولو کی نه هز اسپا شون کانسپت نو که جام کانسپت. هنی سی افو کلیو تا شادی که آخیشیر همو اسکو جما. افو کلیو تا شادی که آخیشیر غریب موش جورو زیر شادی نبود. کدرو که جیزو لیالیش نه. بیگو عادت موشان کی لوج خندنا ما شادی ایرو جاو شادی کو مات جیز کردم. ریگو کیا بینه تو غریب موش جورا سور. اسپای غریب موش جورا دی آجی کو اس ملک شادی و ایج شادی زیاد بونین کد بونین. وجه شد. اسپای هاش کی مجورو واسه کنو باوش جاو داره تو تکی پیسه انگونی تو که جور به زمان رو رنگ دنیان هلو غلط بیگو هود هاش کنین کی پیسه انگ تو دیگو آسه غریب موش تن روح منوان پرزگران هجریو کویم نه. گوگو حسید جام کانسپت شون کانسپت رو مگر غریب موشو واسه نبین موشو دورا منو تو گلی بیگو دیگه چه بود پیسه تو ده پوک دیگو جیریر اسکن گوگو ودرینن که فورینن اسپاتی کارینن جور به زمگرینن حتی غیر دی اسپا ماحولو چه روایت چه اتر روایت موش فرق شیر اسپا زبان تام فرق شیر کلیو که انیس اسپا این طال جورو التیا تو موشن ده دوستان دیگو اولی تو پشتو سه وشنو که آجی اسی آتش پرشیو سکل دلیک موشو سکل دیگه تو وشنو که کاندور وقت اسه پشتو شکا بیرن یا پنجابی شکا بیرن یا اردو که بعد که از زبان شروعان اتریشتن اسه ششکو تو امتحان شروع ہوگه بیتی هست هاش بین که هست امتحان تنها زندگی بیرن بیگو کاندور جون هاش بین که هی ایرا اسه زبان نواقفیت باین لو از باین اتو که ماحول شده تو وشنو کن هست که لودا اوش شوی اسیرو پنج اسیرو هیچ سکولی نزیاد دیا تو دنیا دورا از ایجیپت ارو اتو دیگو هتر بیاسی کیو دیس بیان مسئله بیان زبان تو تنو بیان رویان اتن که ماحول شده تو برای اسه واقف نو بیان نو بیگو ته مسئله تو هتر در پیش کنی دیه جگه که ای تعلیم یافته اورد تعلیم یافته موشو تو اوای اسه که ابوی هسته تو جمع حالی بوی که درگو که ماحول خبر بیان تن حق سر لودی کو بیان هنی سه ای انپال نانو التیا تو موشن دنیا نانو ریشو نیرو التیا تو موشن دنیا نه جورو جورو التیا تو موشن دیگو دی اسه هنی سه انپال جور کورو که راهن تناسه وشو که کندروا کورا بیم رسه